مشکل گوای جنسی داری، میل و رغبتی تو رابطه نداری و میزان اسپرمات کمه و میخوای کیفیت رابطه هات رو با همسرت بالا ببری، این ویدیو خیلی میتونه بهت کمک کنه. سلام عزیزم، به پیج خودت RVMT راز و معمای طبیعت خیلی خوش اومدی. رابطه جنسی یه موضوع مهم تو زندگی شخصی هر کسیه، اما مشکلاتی مثل زودانزالی، سرد بودن و نداشتن میل زیاد تو رابطه میتونه حس بدی رو داشته باشه و اعتماد به نفست بیاد پایین. اختلالات عملکرد جنسی میتونه عوامل زیادی از جمله عوامل روانی، تحلیل رفتن قدرت بدنی و ضعف و خستگی رو داشته باشه. امروز با یه ترکیب فوق‌العاده قرار آشنا بشیم که علاوه بر اینکه قوای جنسی رو تقویت میکنه و میل جنسی رو افزایش میده، بدن رو گرم میکنه و تعداد اسپرما رو زیاد میکنه. این ترکیب قدرت عمومی بدن رو تقویت میکنه. در کنار همه اینا به دفع سنگ‌های مجاری ادرار هم کمک میکنه، درد عضلات، ماهیچه‌ها و مفاصل رو کاهش میده و از پوکی استخوان هم جلوگیری میکنه. این ترکیب فوق‌العاده حافظه رو تقویت و عفونت و التهاب بدن رو بهتر میکنه. قبل از اینکه ترکیب رو یاد بگیریم، قبلش لازمه یادآوری کنم این ترکیب کنار ورزش کردن تاثیرش چند برابر میشه. حتما ورزش رو جزء برنامه‌های روزانه‌ات داشته باش، حتی شده نیم ساعت. بین حرکات ورزشی بارفیکس تاثیرش از همه بیشتره و کمر رو به شدت صفر میکنه. اگه میخوای یه رابطه خوب که هر دو طرف رو راضی کنه داشته باشی، حتما بارفیکس رو به صورت روزانه تا جایی که میتونی انجام بده. تاثیرش رو خیلی زود متوجه میشی. خب بریم سراغ ترکیبمون. تو این ترکیب از گیاه شقایق استفاده میشه. این گیاه تو تقویت قوای جنسی آقایون، زیاد شدن اسپرم و درمان ناباروری آقایون خیلی موثره. شقایق مشکلات و ضعف جنسی رو از بین میبره و فوق‌العاده موثره. تو پرانتز باید بگم اگه شقایق خام رو با شیر بخوری نوزاوره. گیاه بعدی زنجبیله. زنجبیل مقدار زیادی منگنز خودش داره. منگنز نقش خیلی مهمی تو ترشح هورمون جنسی تستوسترون داره که به زیاد شدن میل جنسی و تولید اسپرم کمک میکنه. اگه زنجبیل رو با شقایق مصرف کنیم باعث میشه میزان اسپرماتون زیاد بشه و از ناباروری آقایون جلوگیری میکنه. زنجبیل گردش خون رو تحریک میکنه و از اونجایی که تو فعالیت جنسی جریان خون مناسب اهمیت زیادی داره، زنجبیل با تقویت جریان خون به عملکرد و قدرت جنسی آقایون کمک میکنه و از زودانزالی پیشگیری میکنه. تو پرانتز باید بگم که اگه زنجبیل رو با زرده تخم مرغ مصرف کنیدم قوای جنسیتون رو بالا میبره، اما اگه گرم مزاجین نباید خوردنش زیاده روی کنید. زنجبیل قدرت و استقامت ورزشکارایی که بدنسازی کار میکنن و زیاد میکنه و دردایی که به خاطر ورزش و بدنسازی براتون به وجود میاد رو تا حد زیادی کم میکنه و به رفع التهابات بدن آقایون خیلی خوبه. یکی از این التهابات التهاب بیضه هاست که درد غیر قابل تحملی رو تو آقایون به وجود میاره. زدن روغن زنجبیل دردها و التهاب و تورم رو کم میکنه و خوردنش برای مفاصل و آرتروز هم عالیه. گیاه بعدی که تو این ترکیب استفاده میشه دارچینه. دارچین جزء گیاهاییه که برای درمان زودانزالی تو آقایون استفاده میشه. دارچین برای درمان زودانزالی و ناتوانی جنسی آقایون خیلی خوبه. دارچین قدرت جنسی، میل جنسی و حتی قدرت باروری رو تو خانم‌ها افزایش میده و برای سردمزاجی خانم‌ها خیلی خوبه. دارچین تب گرم داره و نیروی جنسی رو تقویت و تحریک میکنه و به خاطر منگنزی که داره اثرات ضد قارچ داره. دارچین جریان خون رو تو بدن بالا میبره و همین افزایش جریان خون نیروی جنسی رو تقویت میکنه و تحریک کننده است. برای همین خانوما و آقایونی که سرد مزاجن بهشون توصیه میشه که دارچین بخورن. گیاه بعدی ترکیبمون خارخاسکه. عرق خارخاسک تب گرم داره و مشکلات نوزه آقایون رو درمان میکنه. خارخاسک اسپرم های آقایون رو زیاد میکنه و کیفیت اسپرماشون رو بالا میبره. عرق خارخاسک نه فقط آقایون که میل جنسی خانوما رو هم زیاد میکنه و ناباروری خانوما رو که به خاطر سندروم تخمدان پلیکیستیک هست رو هم درمان میکنه. خارخاسک علاوه بر این که اسپرم سازی رو تو آقایون بالا میبره و کیفیت رابطه زناشویی رو تو آقایون افزایش میده، زودانزالی رو هم به مرور زمان درمان میکنه و چون سرشار از آهنه قوای جنسی آقایون رو تقویت میکنه. طبق تحقیقات مشخص شد خانم‌هایی که میل جنسیشون کم بود و 7.5 میلی گرم از فرمالسیون خارخاسک به صورت روزانه و به مدت 4 هفته استفاده کردن باعث شد میل جنسی، برانگیختن جنسی، لغزنده سازی ناحیه تناسلی یا واژن،
ارگاسم و ارضا تو خانم‌ها افزایش پیدا کنه و درد حین آمیزش جنسی هم کم بشه. دفع سنگکلی و مجاری ادرار رو کمک به درمان سوزاک هم از خاصیت‌های دیگه خارخاسکن. گیاه بعدی ترکیبمون زعفرانه. طی مطالعات آقایونی که به خاطر داروهای ضد افسردگی مشکلات و اختلالات نموز داشتن با خوردن روزانه 30 میلی گرم زعفرون برای 4 هفته عملکرد نموزشون نسبت به کسایی که از دارونما استفاده می‌کردن خیلی بهتر شده بود. طبق تحقیقات دانشگاه علوم پزشکی زعفران تعداد اسپرم‌های آقایون رو زیاد نمی‌کنه، اما کیفیت اسپرم‌های موجود رو افزایش میده و اثر مثبتی روی ریگ شناسی و تحریک اسپرم‌ها تو آقایون نابارور داره. طبق این مطالعات که روی 52 بیمار انجام شده، کسایی که 3 بار در هفته 50 میلی گرم زعفرون رو تو شیر دم کردن و به مدت 3 ماه مصرف کردن، قدرت جنسیشون افزایش پیدا کرده. زعفرون گردش خون رو بالا میبره و اثرات خوبی روی اندام‌های تناسلی میذاره و کیفیت رابطه رو بالاتر میبره. زعفرون خاصیت نشاط‌آور و تحریک کنندگی داره. طبق مطالعات خوردن روزانه 30 میلی گرم زعفرون به اندازه داروهای فلوکسیتین، ایمیپیرامین و سیتالوپرام تو درمان افسردگی خفیف تا متوسط موثره. اما آخرین گیاه ترکیبمون گیاه بهمنه. گیاه بهمن رو اگه هر روز به میزان 10 گرم مصرف کنی، نیروی جنسی و اسپرم رو افزایش میده و شهوت آقایون رو تا حد بیقراری زیاد میکنه. گیاه بهمن 2 گونه سفید و سرخ داره و تو نواحی کوهستانی رشد میکنه و تب گرمی داره. گیاه بهمن سنگکلی و سنگ‌های مجاری ادرار رو دفع میکنه و عروق خونی رو باز میکنه و قلبم تقویت میکنه. ترکیبات این چند تا گیاه فوق‌العاده رو میتونید به صورت دمنوش و چایی یا به صورت عرقیجات تهیه کنی و استفاده کنی. امیدوارم مطالب برات مفید باشن. اگه گزینه دیگه یا تجربه‌ای داری که میتونه به دوستات کمک کنه، حتما کامنت کن. این کانال متعلق به خودته و اگه میخوای ویدیوها و ترکیبات بعدی رو از دست ندی، میتونی کانالت رو سابسکرایب کنی. از اینکه تا اینجا کنارم بودی ازت ممنونم.